صفحه 205. من می‌دانم که این کار برای آنا خیلی ناگوار و گران است، ولیکن نوشتن چنین نامه‌ای او و اولادش را خوشبخت خواهد ساخت. من درباره خود چیزی نمی‌نویسم، اگرچه من به قدری رنج بردم که هیچ مردی آنقدر رنج نبرده است. من تنها به چیزی که اهمیت می‌دهم آنا و اولادم میباشد. به همین مناسبت دست تضرع به سوی شما دراز کرده و از شما می‌خواهم آنا را قانع کنید که این نامه را بنویسد. داریا مبهوتانه پاسخ داد: بسیار خوب، من او را قانع خواهم کرد. فصل 3. همین که داریا می‌خواست بخوابد، در باز گردیده و آنا داخل شد. آنا در آن روز چند بار به داریا گفته بود: ای دوست وفادار، اگر فراموش نکرده باشی، گفته بودم هر وقت فرصت کردم تو را از همه چیز باخبر خواهم ساخت. اکنون آن فرصت به دست آمده، ولی نمیدانم چه بگویم. آنا نزدیک پنجره نشست و به داریا نگاه کرد. ناگاه آهی کشیده پرسید: راستی حال کاترین چطور است؟ حتما از من خشمناک است. داریا تبسم کنان گفت: او بر تو خشمناک باشد؟ نه. آنا گفت: پس او از من بیزار است؟ داریا گفت: خیر عزیزم، ولی در هر حال انسان به آسانی این چیزها را نخواهد بخشید. آنا از پنجره بیرون را نگاه کرد و گفت: ولی با وجود این گناهی ندارم. من به راستی نمیدانم چه کسی باید مورد سرزنش قرار گیرد. در هر حال بگو ببینم که کاترین خوشبخت است یا نه. میگویند شوهرش مرد شرافتمند و آدم خوبی است. داریا گفت: من در عمر خود مردی به خوبی او ندیدم. آنا گفت: من از دانستن این خبر خیلی خوشبختم. داریا گفت: اکنون درباره خود صحبت کن. من چیزهایی دارم که باید به تو بگویم. من با کنت فرونسکی صحبت کردم. آنا گفت: فرونسکی با تو صحبت کرد؟ راستی بگو ببینم عقیده تو درباره این نوع زندگانی که من میکنم چیست؟ ببینم من چگونه در میان کشتزارهای بی سر و صدا و زیبا و جنگل‌های سبز و باصفا و کشاورزان ساده و با وفا زندگی میکنم. الحق زندگانی خوشی است و من ابداً حاضر نیستم زندگانی غیر از این داشته باشم. ولی نمیدانی من چقدر معذب و نگران میشوم وقتی که او برای بعضی از کارهایش از من دور میشود و مرا تنها میگذارد. این امر خیلی اتفاق میافتد. کارهای زیاد او چنین ایجاب میکند که نصف اوقات خود را دور از من بگذراند. من نمیتوانم او را مجبور کنم که در خانه بماند. مثلا اگر اسبهای او را برای مسابقه اسب دوانی ببرند، او هم برای تماشای آنها میرود. او خودش محصولات زراعتی خویش را میفروشد. او خیلی از من دور میشود، ولی آیا من میتوانم مانع او بشوم؟ تنهایی مرا میکشد و با وجود این باید صبر کنم و دم نزنم. خیلی خوب است فعلا این موضوع را کنار بگذاریم. بگو ببینم فرونسکی به تو چه گفت؟ داریا گفت: او به من گفت خوب است موقعیت شما را بهتر کنیم و به نظر من بهتر آن است که شما با هم ازدواج کنید. آنا گفت: مقصودت این است که درخواست طلاق از شوهرم بنمایم؟ آیا میدانی که شاهزاده خانم بتسی تنها زنی بود که در پترزبورگ به دیدن من آمد؟ تو بت‌تابو را میشناسی. او زن بسیار بوالهوس و عیاشی است و همخوابه‌ای هم جز شوهر خود انتخاب کرده است. ولی با وجود این به من گفت که چنانچه من در این وضع ناپسند باقی بمانم، ارتباط خود را با من قطع خواهد نمود. آیا گستاخی تا به این درجه دیده‌ای؟ ولی اکنون بیاییم سر مطلب خودمان. فرونسکی به تو چه گفت؟ داریا گفت: او گفت به خاطر تو و به خاطر خودش رنج می‌کشد. او می‌خواهد دخترش را همه دختر او بدانند و شوهر تو بشود. یعنی بین شما رابطه شرعی برقرار گردد. آنا گفت: ولی کدام همسری، بلکه کدام کنیزی مانند من نسبت به او با وفا خواهد بود یا مانند من در عشق و محبتش این گونه فداکاری خواهد نمود؟ داریا گفت: ولی او مقصودی ندارد جز این که این عذاب و رنج درونی تو را از بین ببرد. آنا گفت: این غیر ممکن است. داریا گفت: آری، همچنین او نمیخواهد اولادتان گمنام و بدون اسم و رسم باشد. آنا گفت: چگونه و از چه راهی؟ داریا گفت: با طلاق. میگویند که شوهرت موافقت به طلاق نموده است. آنا گفت: من حاضر نیستم در این موضوع صحبت بنمایم. به
بسیار خوب، این موضوع را کنار می‌گذاریم. ولی چون این به نظر می‌رسد که تو به زندگی به نظر ناامید نگاه می‌کنی. تو نمی‌توانی درک کنی که در چه حالی هستی. راستی وضع ناگوار و غیرقابل تحملی دارم. من سعی می‌کنم خود را نادیده گرفته و تا می‌توانم آن را فراموش کنم. داریا گفت: ولی در هر حال شما باید درباره وضع خود بیشتر بیاندیشید و علاج آن را پیدا کنید. آنا گفت: علاج؟ میگویی لازم است با فرانسکی ازدواج کنم. آیا گمان می‌کنی در این باره فکر و اندیشه نکردم؟ لحظه‌ای ساکت مانده، سپس گفت: آیا در این باره فکر نکردم؟ من شب و روز به او فکر می‌نمایم، ولی چه می‌توانم بکنم؟ درخواست طلاق بنمایم؟ فرانسکی به خوبی می‌داند که شوهرم موافقت نمی‌کند. کارنین امروز اختیارش در دست کنتس لیدیا میباشد. داریا گفت: با وجود این چرا در این باره اقدام نمی‌کنی؟ آنا گفت: بر فرض اینکه من پشت پا به عزت نفس خود زده و نامه تضرع‌آمیزی برای کارنین بنویسم، از دو حال خارج نیست. یا او پاسخ زننده و اهانت‌آمیزی خواهد داد و یا اینکه با من موافقت خواهد نمود. به فرض اینکه موافقت نمود، آیا طلاق همه چیز برایم خواهد بود؟ آن وقت پسرم چه می‌شود؟ او را به من نخواهند داد. تو می‌دانی که من در دنیا دو کس را از جان خود بیشتر دوست می‌دارم. یکی فرزندم و دیگری محبوبم فرانسکی میباشد. ولی بدبختانه نمی‌توانم آن دو را در یک جا جمع کنم و حضور فرانسکی هم دوری فرزندم را نمی‌تواند جبران کند. چون نمی‌توانم به این آرزو برسم، لذا به هیچ چیزی اهمیت نمی‌دهم. مرا تحقیر مکن. من مستحق تحقیر نیستم. من زن بیچاره و سیاه روزی هستم. آنگاه به سوی در رفت، در حالی که با صدای لرزان و آهسته‌ای گریه و ناله می‌کرد. فصل 4. یک هفته پس از رفتن داریا از نزد آنا، فرانسکی به آنا کارنینا گفت که خیال دارد برای شرکت در انتخابات عمومی ولایات مسافرت کند. این کلام را با لحنی گفت که آنا فهمید وی مصمم به رفتن میباشد و نمیتواند او را مانع از رفتن بشود. از این رو آنا تصمیم گرفت صبر و شکیبایی را پیشه خود سازد. وقتی فرانسکی رفت، آنا درباره لحن خشونت‌آمیز فرانسکی که با آن مسافرت خود را اعلام نموده بود افتاد، ولی خود را دلداری داد و گفت: مگر او حق ندارد هر کاری را که می‌خواهد بکند و هر وقت می‌خواهد مسافرت نماید؟ ولی آن لحن خشک و خشن، آیا آن دلیل بر کم شدن عشق و محبتش نمی باشد؟ آنا برای اینکه از این افکار و نگرانی‌های خویش رهایی یابد، خود را به کارهای خانه و مزرعه و بیمارستان مشغول نمود. همین که شب فرا می‌رسد، با مورفین اعصاب خود را تخدیر می‌کرد و از بیخوابی و خیالات گوناگون خود را آسوده می‌نمود. ولی با تمام این احوال، هجوم خیالات او را آسوده نمی‌گذاشت و درباره رابطه خود با فرانسکی بیمناک بود. پس از اندیشه زیاد دانست که بهترین وسیله برای اینکه معشوق خود را در کنار خویش نگاه دارد و نگذارد او را ترک گوید، این است که از شوهر خود طلاق بخواهد و با فرانسکی ازدواج کند. آنا چنین تصمیمی گرفت و منتظر اولین فرصت شد تا موضوع را با فرانسکی در میان گذارد. 5 روز گذشت و فرانسکی نیامد. روز ششم تصمیم گرفت به دنبال فرانسکی برود، ولی منصرف شد و به نوشتن نامه‌ای اکتفا نموده و در نامه خود چنین وانمود کرد که دخترشان سخت مریض شده، مشرف به مرگ است و از فرانسکی خواست که هرچه زودتر مراجعت کند. همین که نامه را فرستاد، پشیمان شد، زیرا ترس آن را داشت که فرانسکی از دروغ او خشمناک شود، ولی چون علاقمند به بازگشت او بود، به یک چنین دروغی اهمیت نداده و به طبیعت واگذار نمود. و غروب روز هفتم فرانسکی مراجعت کرد. آنا با خوشحالی به استقبال او شتافت، ولی متحیر بود که چه عذری برای دروغ خود بیاورد. فرانسکی هم که چشمش به آنا افتاد پرسید: حال دختر چطور است؟ آنا گفت: بهتر است. فرانسکی دست آنا را فشار داد و گفت: حال خودت چطور است؟ آنا گفت: مانند پیش خوب است. غذا را با هم صرف کردند. فرانسکی از انتخابات برای آنا تعریف‌هایی کرد و کمی نگرانی‌اش برطرف گردید. آنا از فرانسکی پرسید: راستی این را بگو، وقتی نامه‌ام را خواندی چه خیال کردی؟ مرد گفت: دانستم که حال طفل خوب است. آنا گفت: آیا خشمناک شدی؟ فرانسکی گفت: نه، ولی از این عصبانی شدم که تو نمیخواهی بدانی که من چه وظایفی دارم. آنا گفت: کدام وظایف؟ رفتن به کاباره ها و کافه ها؟ فرانسکی گفت:
نه عزیزم، وظایفی که نمیتوان آن را انجام نداد. مثلا برای انجام کارهای املاکمان باید فردا به مسکو بروم. آیا میشود در خانه نشست و مصلحت‌های خودمان را نادیده گرفت؟ خیر آنا، چرا خود را به این اوهام و نگرانی‌ها معذب می‌داری؟ تو می‌دانی که تا چه اندازه من تو را دوست می‌دارم. آنا گفت: خیر، اگر تو برای این آمدی که باز فردا بروی و اگر از این زندگانی خسته و ملول شده ای. فرانسکی کلام او را قطع کرد و گفت: آنا، اینقدر سنگدل و خیالاتی مباش. تو میدانی که من حاضرم هر فداکاری را در حق تو بنمایم. آنا گفت: اگر تو فردا به مسکو بروی، من هم با تو خواهم آمد. من نمیتوانم تنها در اینجا بمانم. بیا با هم زندگی کنیم یا از هم جدا شویم. فرانسکی گفت: آرزوی من این است که عمری در کنار تو باشم، ولی تو هم باید. زن گفت: درخواست طلاق بکنم. بسیار خوب، این کار را خواهم کرد و به او نامه خواهم نوشت، ولی ماندن در اینجا بدون تو طاقت فرساست. من فردا با تو به مسکو خواهم آمد. فرانسکی تبسم کنان گفت: چرا این کلام را با تهدید میگویی؟ من به تو گفتم که خوشی من در این است که همیشه در کنار تو باشم. ولی نگاه‌های سخت و خشن او به خلاف صدای آرام و دلکش حاکی از این بود که می‌خواهد بگوید: آه چه بدبختی است. آنا این معنی را دریافته فوری از جای برخاست و نامه تضرع‌آمیزی به کارنین نوشت و از وی درخواست طلاق نمود و روز دیگر هر دو به مسکو رفتند. هیچ کس به امور کوچکی مانند سوء تفاهم بین زن و شوهر اهمیت نمی‌دهد. سوء تفاهم بین آنا و فرانسکی زخم خونینی شده بود که ابداً التیام نمی‌یافت. گرچه بین آنها اختلاف بزرگی رخ نداده بود، ولی نگرانی و اضطراب آنا و اصرار وی به دانستن حرکات و سکنات فرانسکی زندگانی آنها را سخت و دشوار نموده بود. در چنین لحظه دشواری عامل جدیدی که فرانسکی حساب آن را نکرده بود پدید آمد و آن غیرت و حسادت آنا بود. چه در حقیقت آنا هر زنی را که شوهرش با او یا درباره او صحبت می‌کرد رقیب خود می‌دانست و خیال می‌کرد که کاخ سعادت آنها واژگون خواهد شد. فرانسکی بدون آنکه بداند خود حس غیرت و حسادت را در آنا تقویت می‌نماید، روزی درباره مادرش با آنا صحبت می‌کرد و او را به کژسلیقگی و بی‌ذوقی متهم ساخته گفت که مادرش کوشا می‌باشد که او را قانع سازد تا با دختر کنتس سوروکین ازدواج کند. بدین گونه وقتی اقامت آنها در مسکو به طول انجامید، آنا پیش خود فرانسکی را متهم ساخت به اینکه عمدن در مسکو می‌ماند تا مادرش و کنتس سوروکین را ببیند. این اندیشه حس کینه آنا را علیه فرانسکی برانگیخت و پیش خود اندیشید که فرانسکی علت بدبختی و رسوایی و دوری وی از پسرش سیرج میباشد. ولی این چیزها مانع از این نبود که امور را آنگونه که هست و حقیقت دارد بنگرد. در آن موقع پیش خود چنین گفت: غیرت و حسادت بی جایم کاخ سعادتم را ویران و زندگانیم را مسموم می سازد و وقتی صلح و صفا بین ما برقرار شد باید به او پیشنهاد کنم که به مزرعه برگردیم و در آنجا با کمال آرامی و خوشی زندگی نماییم. آری، غیرت و حسادت من کاملا بیجاست. او ابداً از من متنفر و بیزار نیست. غیر ممکن است او فراموش کند که من به خاطر او دست از پسر خود برداشتم. همین که این فداکاری را در نظر مجسم نمود، طاقت نیاورده با صدای بلند بنای گریستن را گذاشت. فرانسکی دعوت شده بود ناهار را نزد یکی از دوستان خود صرف کند. همین که مراجعت کرد، آنا به استقبال او شتافته در چشمانش آثار تضرع و تسلیم دیده میشد. آنا از فرانسکی پرسید: امیدوارم در میهمانی به تو خوش گذشته باشد. فرانسکی گفت: متشکرم، بد نگذشت، ولی چه میبینم؟ این چمدان‌ها چیست؟ آنا گفت: چون این به نظرم رسید که ما در مزرعه خوشتر از اینجا باشیم. در حقیقت من هم زندگانی در مزرعه را بر زندگی در اینجا ترجیح و برتری میدهم. ولی چشمان فرانسکی غیر از این را میگفت. آنا پس از کمی سکوت پرسید: بگو ببینم، آیا در میهمانی به تو خوش گذشت؟ فرانسکی گفت: گفتم که به من خوش گذشت. پس از صرف غذا به استخر شنا رفتیم تا در جشنی که به افتخار قهرمان شنا برپا کرده بودند شرکت نماییم. این قهرمان شنا یک زن سوئدی بود. آنا گفت: چطور؟
آیا او با این هوای سرد در برابرتان لخت شده و شنا کرد؟ فرانسکی گفت آری، او جامعه قرمز شنایی که زننده بود بر تن داشت. در هر حال بگو ببینم چه وقت به مزرعه مراجعت خواهیم کرد؟ آنا گفت هر چه زودتر، پس فردا. فرانسکی گفت پس فردا غیر ممکن است. پس فردا روز یکشنبه است. من پس فردا باید به قولی که به مادرم دادم به نزد او رفته و از او مقداری پول و بعضی اوراق بگیرم. آنا نگاه آتشینی از روی شک و تردید بر فرانسکی افکند، به طوری که وی از آن نگاه مضطرب گردید. نگرانی فرانسکی شک آنا را تقویت نمود. ذهنش متوجه کنتس سوروکین و دخترش گردید و گفت چرا فردا به نزد مادرت نمی روی؟ فرانسکی گفت فردا؟ غیر ممکن است، زیرا مادرم باید پول اوراقی را که از او خواستم تهیه کند. آنا گفت پس ما نخواهیم رفت. فرانسکی گفت برای چه؟ آنا گفت یا باید روز یکشنبه برویم یا هرگز نخواهیم رفت. فرانسکی از روی تعجب و بی‌صبری گفت ولی این دیوانگی است. آنا گفت دیوانگی؟ تو فقط به خوشی خود اهمیت می‌دهی و ابداً اعتنایی به درد و آلام دیگران نداری. فرانسکی با خشم و غضب جلو رفته و فریاد برآورد این غیر قابل تحمل است. آخر صبر هم حد و پایانی دارد. چه اصراری داری که زندگانی مرا مسموم و ناگوار سازی؟ آنا در حالی که از نگاه‌های غضب‌آلود فرانسکی متوحش شده بود گفت مقصودت چیست؟ چه می‌خواهی بگویی؟ فرانسکی گفت تو چرا مبهم صحبت می‌کنی؟ بگو ببینم چه می‌خواهی؟ آنا گفت می‌خواهم بگویم که اگر احساس بی‌علاقگی نسبت به یکدیگر می‌کنیم بهتر از است که از هم جدا شویم. آنگاه آنا کارنینا فرانسکی را ترک گفته و به اتاق خود رفت و بر روی نیمکتی بیحال افتاده در حالی که پیش خود چنین می‌گفت بدون شک او از من بیزار است. او زن دیگری را دوست می‌دارد و دیگر ذره‌ای محبت در دل او وجود ندارد. باید او را ترک گفته و بروم. ولی به کجا؟ آنا هر چه فکر کرد ندانست به کجا برود. به نزد عمه‌اش برود یا به نزد داریا؟ یا بهتر آن است که از کشور روسیه خارج شود. ولی مردم درباره او چه خواهند گفت؟ کارنین چه خواهد گفت؟ آه پروردگارا، چرا او فریب فرانسکی را خورده و کاخ زندگانی زناشویی خود را ویران ساخته و هم خود و شوهر و طفل خویش را رسوا نموده است؟ آه خداوندا، چرا مرا تا کنون زنده گذاشته ای؟ ای مرگ، کجایی؟ چرا به سراغ من نمیایی؟ تنها مرگ و نیستی میتواند من را از این گرداب ننگ و بدبختی رهایی بخشد. آری فقط با مرگ لکه ننگ از دامان من و کارنین و حتی سیرج عزیزم شسته خواهد شد. حتما سیرج از مرگ من محزون خواهد شد، ولی او زنده خواهد شد. آن شب بر آنا بی اندازه ناگوار و طولانی گذشت. آن شب اولین شبی بود که بر اثر وجود اختلاف ما بین او و محبوبش با چشمان اشک‌آلود خوابید. ولی همین که صبح شد آنا پیش خود گفت این اختلاف برای چیست؟ باید برویم و برای من چه فرق می‌کند که او هر روزی که می‌خواهد برویم؟ وانگهی این اختلافی نیست که بین ما رخ می‌دهد. آنگاه آنا به سوی اتاق فرانسکی رفت تا تصمیم خود را بگوید. ولی وقتی از راهرو می‌گذشت چنین به نظرش رسید که صدای ایستادن درشکه‌ای را شنید. آنا به سابقه ی حس کنجکاوی سر از دریچه به در کرده دختر بسیار زیبا و جوانی را دید که به درشکچی دستوری داد و چیزی نگذشت که درشکچی در را نواخت و با دربان صحبت کرد و 1-2 دقیقه بعد فرانسکی در حالی که می‌دوید خارج شد. دست دختر جوان را بوسید و چیزی از او گرفت. فرانسکی در وقتی که با دختر صحبت می‌کرد همه‌اش تبسم می‌نمود و پس از آن درشکه دور شد. فرانسکی با حرکت دست با دختر خداحافظی کرد و داخل شد. آنا کارنینا از دیدن این منظره به ناگاه قلبش فرو ریخت، ولی شک و تردیدی به او دست داده حس حسادت و غیرتش برانگیخته شده پیش خود گفت پستی و کوچکی من است که لحظه دیگری در اینجا بمانم. آنگاه به اتاق فرانسکی رفت تا تصمیم خود را به او بگوید، ولی فرانسکی به او مجال حرف زدن نداده. گفت مادرم پولی را که می‌خواستم با دختر کنتس سوروکین برایم فرستاده و اکنون باید اوراقی را که از پدرم باقی مانده است از او بگیرم.
آنا به سخنان او گوش داده و نگاهی به سر تا پای وی افکند و چیزی نگفت، ولی فرانسکی اظهار داشت: اکنون میتوانیم فردا حرکت کنیم. آنا گفت: تو میتوانی بروی، ولی من نخواهم آمد. فرانسکی گفت: چه میگویی؟ برای چه؟ آنا بدون آنکه پاسخی به او بدهد از اتاق خارج شد. فرانسکی خواست دنبال آنا برود، ولی یک مرتبه از این تصمیم منصرف شده در جایی بماند و زیر لب گفت: من هر گونه رفتاری را با وی آزمایش کردم. بهتر آن است که خود را بی‌اعتنا نشان دهم. آنگاه لباس پوشیده و برای رفتن به نزد مادر خود آماده گردید. آنا منتظر شد که فرانسکی پیش از خارج شدن صحبتی با او بکند، ولی وی چنین نکرد. آنا صدای پای فرانسکی را شنید که خارج می شود. بیچاره دیگر طاقت نیاورده به سوی پنجره رفت، دید که فرانسکی به درون درشکه‌ای جست. آنا درشکه را نگاه می کرد تا از نظرش ناپدید شد. آنگاه با صدای محزونی گفت: همه چیز به پایان رسید. ترس و وحشت بر وی مستولی گردید. زنگ را نواخت و از پیشخدمت پرسید: آیا دانستی کنت فرانسکی کجا رفت؟ او به درشکه‌چی امر کرد که به ایستگاه راه آهن برود. آنا گفت: بسیار خوب، نامه‌ای برای او با تو می‌فرستم. خواهش می‌کنم پیش از آن که او به ایستگاه برسد نامه را به او برسانی. آنگاه برای فرانسکی این کلمه را نوشت: من مقصرم. تو را به خدا مراجعت کن. من از تنهایی وحشت می‌کنم. پیشخدمت خارج شد. آنا مانند شخص تیر خورده‌ای به خود می‌پیچید و پیش خود چنین می‌گفت: غیر ممکن است همه چیز به پایان برسد. باید او مراجعت کند. ولی او چرا بر روی آن دختر زیبا و جوان آن همه تبسم می‌کرد؟ 1/4 ساعت گذشت و آنا پیش خود گفت: اکنون پیشخدمت به او رسیده و نامه‌ام را به وی داده است. آیا او مراجعت خواهد کرد؟ من هرگز نخواهم گذاشت او چشمان مرا سرخ و اشک‌آلود ببیند. او نباید بداند که من گریه کردم. چگونه قلب او رضایت داد که بدین گونه مرا ترک گوید و برود؟ آیا او عشق و فداکاری‌های مرا فراموش کرده است؟ 1/4 ساعت گذشت و پس از آن صدای چرخ درشکه‌ای را شنید. فوری به سوی پنجره دوید. سر بیرون کرد و گفت: درشکه اوست. خداوندا چقدر خوشحال شدم. ولی فرانسکی در درشکه نبود و همان پیشخدمتی که نامه را برای فرانسکی برد در آن نشسته بود. پیشخدمت گفت که اون نتوانسته خود را به فرانسکی برساند و ایشان با ترن به نیجین که مادرشان در آنجا می باشد حرکت کرده است. پروردگارا، چه باید بکند؟ نگرانی و شک و تنهایی او را خواهد کشت. آنگاه این چند کلمه را روی کاغذ نوشت: زود برگرد، باید با تو صحبت کنم. کاغذ را به دست پیشخدمت داد و گفت: زود این چند کلمه را برای فرانسکی به نیچین تلگراف کن. وقتی پیشخدمت رفت پیش خود گفت: تا جواب تلگرافم برسد من از درد انتظار خواهم مرد. پروردگارا، این چه بدبختی است. آنگاه بر روی نیمکتی افتاده بنای گریستن را گذاشت. ندیمش او را تسلیت داد و گفت: خانم، اینقدر خود را میازارید. بیرون بروید و گردش کنید، چون این اموری همیشه در هر خانه‌ای رخ می‌دهد. آنا گفت: راست می‌گویی. برای گردش بیرون می‌روم. اگر تلگرافی رسید آن را برای من به خانه خانم داریا اوبلونسکی بفرست. آنگاه لباس خود را پوشید، با درشکه شوهرش رفت. هوا صاف و شفاف بود. دانه‌های الماسگون شبنم بر روی برگ‌های درخت دو طرف راه می‌درخشید. ولی طبیعت با تمام زیباییش نتوانست درد و رنج آن کارنینای بیچاره را تسکین دهد. آنا مبهوتانه پیرامون خود را نگریسته و مانند اشخاص تبداری گفت: این دختران کوچک که به مدرسه می‌روند چقدر زیبا هستند. دست‌های آنها از سرما مانند دست‌های من در وقتی که در پترزبورگ به مدرسه می‌رفتم سرخ شده است. ذکری از پترزبورگ او را به یاد کارنین و نامه و تلگرافی که برای او فرستاده بود انداخته و آهسته گفت: کی تصور می‌کرد من این گونه پست و بدبخت بشوم؟ درشکه در برابر خانه داریا توقف کرد. آنا در حالتی که سعی داشت تبسم بکند داخل خانه شد. چشمش به آینه‌ای که در راه رو بود افتاد و دید تبسم او بیشتر شبیه به گریه است. او گفت: خیر.
آری من مستحق این درد و عذاب هستم. آنا از نوکر پرسید آیا در خانه میهمان هست؟ مستخدم گفت خیر خانم، جز شاهزاده کاترین کس دیگری نیست. آنا فکر کرد و پیش خود گفت کاترین، فرانسکی او را دوست می داشت. کسی چه می داند؟ شاید فرانسکی از این که مرا دید و یا با کاترین ازدواج نکرده است پشیمان باشد. داریا همین که آنا را دید با آغوش باز از او استقبال نمود و از وی پرسید آیا از این که در مسکو ماندگار شده اید خوشحال هستید؟ تبسم تلخی بر لبان آنا نقش بسته و گفت گمان می‌کنم به زودی مسکو را ترک گوییم. داریا گفت آیا پاسخ نامه‌ای را که برای شوهر خود فرستاده بودی دریافت کردی؟ آنا گفت خیر، و من از این حیث احساس ناامیدی می‌کنم. داریا گفت نباید مایوس شوی. یاشیفین خیال دارد به پترزبورگ برود و با کارنیت صحبت کند تا شاید او را در امر طلاق موافق نماید. آنا لب جویده و چیزی نگفت، ولی در دل میگفت چرا کاترین نیامد؟ شاید وجود من عزت نفس او را جریحه دار میسازد. من نباید از او گله داشته باشم و او را سرزنش کنم. من میدانم که هر زن نجیبی حاضر نیست با من روبرو شود. آری، من همه چیز را فدای عشق فرانسکی نمودم. این است پاداش و کیفر من. پروردگارا، چقدر از او بدم میآید. آنگاه با صدای بلندی گفت آیا کاترین از ملاقات من امتناع دارد؟ داریا گفت خیر، چه خیال میکنی؟ این است، او آمد. در این لحظه کاترین داخل اتاق شد. همین که چشمش به آنا افتاد چهرهش سرخ گردید و آهسته گفت من از دیدن شما خوشبختم. و وقتی که کاترین دست آنا را در دست گرفته و به چهره گیرا و محزونش نگاه میکرد که نمیتواند این زن زیبا و مرموز و بدبخت را دوست نداشته باشد. صحبت در بین آن سه زن درباره زندگی لیلا و بهستانی در گرفت و آنا گوش میداد و کمتر حرف میزد. سرانجام از جای برخاست که برود. دست داریا را در دست گرفته و روی کاترین تبسمی کرد و گفت به امید دیدار. خیلی خوشبختم که توانستم با شما خداحافظی کنم. آنگاه آنها را بوسیده و خارج شد. کاترین به خواهر خود داریا گفت زن چقدر زیباست. مرور ایام بر دلربایی وی افزوده است، ولی من امروز علامات درد و اندوهی در چهرهش مشاهده کردم. داریا گفت آری، او مانند همیشه خوشحال نبود. وقتی او میخواست برا ببوسد چون این فهمیدم که نزدیک است گریه کند. آنا با یأس و ناامیدی بیشتری از خانه داریا خارج شد. او وقتی آن دو زن شوهردار خوشبخت را دید حس کرد که او بی‌اندازه بدبخت و پست و بیچاره شده است. وقتی آنا برگشت ورقه تلگرافی را به دست او دادند. او با خوشحالی این چند کلمه را خواند: تا پیش از ساعت 7 نمیتوانم مراجعت کنم. فرانسکی. آنا ورقه تلگراف را در دست مچاله کرده و پیش خود گفت تا پیش از ساعت 7 نمیتواند مراجعت کند. چگونه تا ساعت 7 منتظر شوم؟ چگونه این ساعتی را که هر 2 دقیقه‌اش چون سالی بر من می‌گذرد بگذرانم؟ چون این به نظر او رسید که به نیجین برود و با فرانسکی برگردد. این فکر را پسندید. در این مسافرت کوتاه لااقل چند ساعتی از فکر و خیال راحت خواهد بود و ساعت 5 و 6 فرانسکی را که می‌خواهد سوار ترن بشود خواهد دید. ساعتها گذشت و آنا در ایستگاه نیجین به مسافرین نگاه می‌کرد تا شاید فرانسکی را پیدا کند. ولی نه، او تا ساعت 6 نیامد. اگر خیال داشت چنان که تلگراف کرده بود ساعت 8 به مسکو برسد، لازم بود تا کنون به ایستگاه رسیده باشد. بیچاره آنا نمی‌دانست چه بکند. در این موقع 2 مرد از کنار او گذشتند. یکی به دیگری می‌گفت همه ما بدبخت خلق شده‌ایم. مرد دومی پاسخ داد ولی خداوند به ما عقل و اراده عطا کرده تا هر نوع بدبختی را که می‌خواهیم انتخاب کنیم و آن نوع بدبختی را که نمی‌خواهیم رد نماییم. آن 2 مرد که با هیجان و برافروختگی صحبت می‌کردند دور شدند. آنا که صحبت آنها را شنیده بود زیر لب گفت آری، باید آن نوع بدبختی را که می‌خواهیم قبول کنیم و آن نوع بدبختی را که نمی‌خواهیم رد نماییم.